فكر العدو أن يشن حربا على لبنان، حينئذ سيكون قتالنا بلا سقوف، بلا حدود، بلا قواعد، بلا ضوابط، وهو يعلم ماذا أعني. رجالنا، صواريخنا، قدراتنا، إمكاناتنا، تهديدنا، كل ما ذكرناه في السنين الماضية. هلا يمكن نحكي فيه كتير وما بيفيد، بكفي ذكر فيه لأقول نحن لسنا خائفين من الحرب ولا نخشاها ولا مترددين. لو كنا خايفين كنا وقفنا على الجبهة. ما الأمريكان هددونا، وإجوا الفرنسيين بلغونا رسائل طويلة عريضة، والإنجليز والألمان، وما بقي حدا. هل توقفنا؟ هل تراجعنا؟ هل ترددنا؟ أبدا. من يفكر في الحرب معنا بكلمة واحدة سيندم إن شاء الله. الحرب معنا ستكون مكلفة جدا جدا جدا. سیل جمعیتی که به طرف مزار نورانی حاج قاسم سرازیده در این ایام میایید با عمل جنایتکارانتون مردم رو بترسانید. زورتون نمیرسه به مقاومت، قدرتتون در مقابل نیروهای مقاومت کاراییشو از دست داده. حالا به مردم بیگناه میپردازید. بدانید در مقابل این جنایت هولناک هزینه سختی خواهید داد. و به رژیم صهیونیستی هشدار میدم تردید نکنید در این جنایت و جنایت هایی که مرتکب شدید هزینه‌ای خواهید داد که سخت پشیمان کننده خواهد بود.